سلام دوستان عزیز، امید است که جور صحتمند باشین. امروز اپل casserole براتون آماده میکنم. خدا کنه خوشتون بیایه و تا آخر ویدیو با ما باشین. ببینین اما قسمی که در تصویر میبینین خیلی نرم هم هست و لطیف و هم خیلی خوش رنگ و خوشمزه هست دوستان عزیز. و طعم‌های مختلف داره دوستان. دارچین، طعم دارچین و طعم دوستان ونیلا دی یک جای شده دوستان. خدا کنه خوشتون بیه دوستان. همه قسمی که میبینین ما در وقت نان میره نان کشیدم و در داش ماندم و نان خوردن شدیم و یاد ما رفت یک ذره رنگ بسیار تیز شد. خب مگم ایره میتونین که خوش رنگ و قدر نمانین که تیز شود، ولی بسیار یک طعم عالی داره. حتی بچه ها رو میتونین صبحانه، این اصل صبحانه استفاده میشه ولی میتونین بعد از غذا هم استفاده کنین. خب دوستان عزیز تا ویدیو با ما باشید. یکی از نوشیدنی های کریسمس همین اپل جوس می باشه دوستان عزیز که مردم استفاده میکنن. خب دوستان عزیز ببینین که ما اینجا چند دانه سیب گرفتیم دوستان عزیز که اینجا ما خرد میکنم. در حصر ریسیپی دوستان عزیز سیب زنده اندازن امتر، یعنی پخته نمیکنن، امتر شق میکنن سیب به شکل که میبینین خرد نمیکنن دوستان عزیز. قسمی که ما ریسیپی شدیدیم به حساب خرد نمیکنن و هم پخته نمیکنن دوستان عزیز. یگانه تغییراتی که ما آوردیم در ریسیپی ما ایره خرد کردم و هم اینجا پختش کردیم دوستان عزیز. اینجا ما ببینین یک کم دستر از این سیب ما بوره مندازم دوستان عزیز، یک نیم گیلاس چون سیب کم بود و هم دایش دارچین مندازم و یک ذره هم دایش ما ببینین که از وانیل استفاده میکنم. ببخشین که کامرا درست نامده دوستان عزیز. ما یک ذره وانیل هم انداختم دوستان عزیز و میگیرم ایره باش سیب که خوب رنگ کشید و پخته شد دوستان. ما داشت گل ببینید در کامرا که در تصویر که سیب ما پخته شد و داشت گل میکنم دوستان. اینجا یک ذره امید دیشک من نشان دادیم، از امی ظرفا میتونین استفاده کنین و یا یک ظرف شیشه ای که در داش مانده بتونین دوستان عزیز. من نان اینجا خرد میکنم، هر رقم نانایی که به حساب باشه نان توست میتونین و یا هم از نانای دبروتی دیگر رقم میتونین استفاده کنین دوستان. ببینین این نانا رو میگیرم خرد میکنم و 5 دانه تخمه اینجا دوستان ملت زدیم. تخمه امرش 2 کپ شیر اضافه میکنم دوستان که خوب و گت میکنم شه. و اینجا ببینین که من یک ذره چیز مندازم، وانیل مندازم دوستان عزیز که خوب مکس میکنم شه که گت شوه و همین را در سر از امی نان اضافه میکنیم دوستان عزیز. خوب نان به خود کش کنه، همین نان شیره و تخمه به خود بگیره، مثل پودینواری و یا فرنیواری خیلی یک نان نرم میشه دوستان عزیز و خوشمزه. طعم وانیل تخم و شیر اینا در خود نان میره. خوب دوستا ببینین که اینجا ما یک ذره مسکه هم در سر از این نان اضافه میکنم دوستان که این مسکه هست که یک ذره سالت هم داره، چون یک کم سالتیک هم باشه خیلی خوشمزه تر هم میباشه دوستان. خب ما یک ذره از این مسکه هم در اضافه میکنم دوستان که
یک ذره کمی چربتر هم باشه. دوستان ما یک ذره چهارمغز پیکان ضرورت داریم که باید یک ذره چهارمغز داشته باشم. خب ما از این چهارمغز خواستیم چهارمغز تازه بگیریم. خب از این چهارمغز زنده خریدیم، میخوایم اینا رو ما خرد کنم و چهارمغز بگیرم. این چهارمغز با نام چهارمغز پیکان است که میخوایم چهارمغز اینا رو بگیریم. خیلی سخت هم هست حالا خرد کردن از این که حالا دیگه بیشی اینا رو خرد کنم. خب دوستان یک ذره چهارمغز هم اشتباه کردیم که چهارمغز با پوست گرفتیم. خب اینا ببین دیگه یک کم شد دیگه. و یک پیاله هم که نشان میتم دوستان از بوره نسواری گرفتیم و یک بر دو هم آرد سر زمین دازم. خب دوستان عزیز ما و یک ذره مسکه ضرورت داریم که مسکه را آب نمی کنیم و قسم زنده که میبینین من خرد میکنم دوستان. مسکه را در سر زمین دازم و با مثل چنگالی واره که چنگالی را در افغانستان دیده بودین که مساج میدادن، اما قسم میره ما مالش میدیم و بسیار خوب در خود از این بوره برای امی مسکه به این شکل که ببینین در تصویر. خوب این بوره نسواری و پیکان کلش یک جای شد در سر زی مندازیم. خب دوستان اینجا اپل اول اضافه میکنم، امی سیبه. خود سیب هم ببینین که خودش دارچین داره، وانیلا داره و خب طعم عالی داره و خود نان هم. و اینجا هم در سرش ما یک ذره از امی بوره نسواری اضافه میکنم دوستان عزیز. بوره نسواری هم دیگه خیلی عالی است، در داش میمانه میشه و بعد از اینکه پخته شد میکشیمش. خدا کنه خوشتون به دوستان عزیز و در صبحانه و بعد از خب دوستان عزیز خدا کنه که این ریسیپی را در پارتی ها و صبحانه هم استفاده کنین و میل کنین دوستان عزیز. خدا کنه که از این خوشتون آمده باشه دوستان عزیز از این ویدیو ما که براتون شیر کردیم دوستان، و خدا کنه که لایک، سابسکرایب و شیر هم فراموش نکنین دوستان. ممنونتان، حمایت فراموش نکنین. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ. ممنون.